نوروز عجم زنده کند خاک کهن را، از نو بکند جامه بر تن باغ و چمن را. نوروز یکی از قدیمترین عیدهای تاجیکان به شمار می رود. تربیتگرندگان کودکستان رقم 11 به نام فیروزه با لباس‌های عیدانه وارد کودکستان گشتند و جشن نوروز عالم افروز را با یک مهر و محبت‌های زیاد استقبال گرفتند. مددگار و یاوری مست مبارک باد نوروز نوبهارا
تازه و تر ایدست به مثل نوروز. نوروز داستانی زیبایی است، جشنی جهان و جوانی و شادمانی، جشنی زمین و آفتاب است، نشانه و خاطره ای بزرگ است. یک دسته گل آوردم از عقبه فرو آوردم، این هدیه نوروز است بر مادری دلسوز است. نوروزتان مبارک. دلارا رای گل باشد، غنیمت بی گل باشد. منم امروز گل گردم، بهر در گل کنم مهمان. چو اومدی ثمر داره، بکن گل را نگهبانی. گل آوردم از صحرا، گلی دورسته زیبا، سرابا ادرا از آب، خیاب از بهار صبح. ای دست بیا به نوروز رسیده، نقیصه پرداز به نوروز رسیده. در پرده گل باد نوا کرده پریشان، ای مرغ خوش‌آواز به نوروز رسیده. این گلی فصلی بهاران، دلخوشی دارد هزاران. ای عزیزان، جشن نوروز به هنرهای مردمی ضمن ندارد. سال 1921 سال رشد سیاحی، هم سال رشد دهها، هم هنرهای ملی. پاسپارش پیشوا، هنرها گشته اهدا، هنرهای ملی را از هم میکنیم اهدا. آشی پلو کروتاب، آشی بریده کباب، توش برای تو بچه فطیر کمال گردچه. خوراک‌های ملی خوشخیر و خوشمزه.
مدیره کودکستانی رقم 11 به نام فیروزه، نسیم و زرینه تربیتگرندگان را با جشن نوروز عالم افروز صمیمانه تبریک و مبارکباد نمود. همین طور در کودکستانی رقم 11 به نام فیروزه نوروز نوبهاران را با شکوه و شهامت خاصه پیشواز گرفتند.